35,000 تومان زعفرانی یوانی زعفرانی 35,000 به تیپ نریسی به چی برسی؟ بگو فقط 35,000 تومان آقا حراج کردم 35,000 تومان زعفرانی یوانی زعفرانی خیلی ولی خب حالا رو برگه ها چون من خودم حالا گرفتم جنس برگه سی قیمت به تیپ نریسی به چی برسی؟ بگو گم میشی گم میشی نه وای Aysa خدا میخوای ماما دیگه این همه تنوع دیگه نه
من یه مناسب دارم پسته‌ای خوراک خانم مرجانی کوچه روبروی کوچه ما درست میشه اینم میکشه
آبجی مکدنی هستم خوش آمد شبارت ها 100 تومن، همه رقم، همه مدل، فقط 100. یکی اما بیشتر بکنم. غروب زیاد گرمه امروز بعد از ظهر نه خونه زده با سلام